ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. اما بعد، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. اولا از نام حضار محترم، از نام عزیزایی که در این محفل که شرکت دارند، برادرمان حاجی محمد یوسف به خاطر توی ازدواج فرزندشون عمر جان تبریک و تهنیت میگوییم. ثانیاً برای عمر جان و برای او دختری که انتخاب کرده است بهترین تمنیات از درگاه خداوند رب العزت تمنا میکنیم که خداوند بخت اقبالشون بده، از جمیع بلا و گزندها حفظشون کنه، خداوند بینشون الفت و مودت و محبت اسلامی و واقعی را برقرار سازد. حاصل این نکاح خداوند براشون فرزندای خوب و صالح و عالم و قاری و محب عطا فرماید. و برادرایی را که در این مجلس خیر شرکت دارند انشاءالله تبریک و تهنیت میگوییم، زیرا ما و شما الحمدلله در یک محفل سنتی شرکت داریم. رسول گرامی صلی الله علیه و سلم نکاح به خودش نسبت داده است تا به حدی که تأکید میکند النکاح سنتی فمن لم یعمل بالسنة فلیس منی. نکاح سنتی من است، کسی به سنت من عمل نمیکنه از ما نیست. از این لحاظ نکاح اینقدر درجه و منزلت داره که خاصتا نزد احناف، نزد پیروای مذهب امام اعظم ابو حنیفه، از طاعات عبادات نافله دیده شرکت کردن در محفل نکاح کردن اجر ثواب بیشتر و زیادتر داره. سبحان الله. و شعبچه بارم الحمدلله یک جوانمردی بنوری متقی از همین چهرهش دیده می شود تقواشه، ببینه که سنت ترک نکرده است. خداوند جمیع مراد و مقصوداش حاصل بگردونه. اینا ببینه خدا راستی با باباش هم شناخته، همسایه من بودن، اما بابای شادی بیگ علیه رحمه همه جوانمردای با غیرت جسور بود، اما در زمانهای جوانیش حتی پیشوای بچه‌ها بود، یا شورا مقصد که انا چی بگم کماندیر شو بود. بعضی همون جنگ نیزاهایی که میشید و دوره زیاد بودن همی کارو، خصوصا بروسایی که در منطقه 91 دیگر جا زندگی میکردن، هم تری رزبوروی که میشید همیشه این مقصد که هم پریدوادی تیل بود، پیش بود. بسیار جوانی مقصد که با غیرت و با محبت در اسلام بود. خداوند رحمت و مغفرتش کنه. انشاءالله این اعمالا نزدش عرض کرده میشود در عالم برزخ. یقین داریم که انشاءالله روح شاداب میگرده از این فرزندش یوسف بی که امروز طبق سنت دستور پیامبر صلی الله علیه و سلم محفل نکاحی فرزندش برگزار کرده ایستاده است. و شعبچه را در حقش دعا میکنیم، طلب و تمنای دعا داریم از این. انشاءالله در این حالت دعای شه اجابت میشود. وقتی که حضرت عبدالله ابن مسعود میگه ازدواج میکرد رسول خدا صلی الله علیه و سلم، یا ابن ام عبد سل تعطه، یا گفت ابن مسعود، حضرت ابن مسعود ابن ام عبد میگفت، مادرش ام عبد میگن، به همین تخلص معروفه مادرش. گفت سوال که از خدا طلب که اگر هر طلب کردی خدای تعالی اجابتش میکنه. و حضرت عبدالله ابن مسعود هم که محصل تعلیم گیرنده مکتب محمدی بود، دست به دعا برداشت، گفت اللهم انی اسألک ایمانا، پروردگارا من از تو طلب میکنم ایمان. اللهم انی اسألک، خدایا از تو طلب میکنم ایمانا لا یرتد، ایمانی که نعوذ بالله یعنی دیگه پشیمانی نداشته باشه، بازگشت نداشته باشه، ارتداد نداشته باشه. و نعیما لا ینفد، پروردگارا من از تو طلب دارم، از تو تقاضا میکنم نعمتی را که فنا شونده نیست، نعمتی را که دائمی است. و مرافقت نبی که صلی الله علیه و سلم فی اعلی جنت الخلد، و رفاقت همنشینی حبیب محمد صلی الله علیه و سلم در بلندترین درجه و مکان جنت جاویدانی. الله اکبر. خدا کنه که همین جوانای ما امیدشو همین باشه، طلب تقاضاشو از پروردگار همین باشه، امیدشی نباشه که فلان ارتیست فلان رقاصه را بیارم در تویم تو بوده، بلکه آرزو کنه که پروردگارو من از تو طلب میکنم ایمانی را که ایمان ارتداد نداشته باشه.
خدایا من از تو طلب میکنم نعمتی را که انتها نداره. پروردگار من از تو طلب میکنم مرافقت همنشینی و صحبت حبیب محمد صلی الله علیه و سلم در بزرگترین مکان، در بلندترین درجه جنت جاودانی. سبحان الله. خشوع به حال کسی که با ایمان از دنیا برود، با خدا قسم اگر گناه بنده از زمین تا آسمان باشد، اگر اهل ایمان باشد، آخه او بنده که توبه کرد خدای تعالی گناه را میبخشد. حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه خلیفه راشد ما از رسول گرامی صلی الله علیه و سلم روایت کرده است که حضرت گفت ما من عبد قال لا اله الا الله ثم موت على ذلك دخل الجنه الا دخل الجنه. هر بنده ای که با لا اله الا الله و محمد رسول الله دنیا را ترک میکنه، خدای تعالی او را داخل جنت میکنه. امام مسلم روایت میکند از حضرت عباده ابن صامت رضی الله تعالی عنه که میگه رسول گرامی صلی الله علیه و سلم فرمود من شهد الله اله الا الله و ان محمدا رسول الله حرم الله علیه نار. کسی گواهی میده که شهادت میتم که نیست معبودی بر حق مگر الله ذوالجلال و گواهی میتم که محمد صلی الله علیه و سلم پیامبری بر حق اوست، خدای تعالی آتش جهنم براش حرام میگردونه. چون که ایمان برده باشی زنده ای، چون که با ایمان روی پاینده ای. همه حضرت سفیان ثوری را قصه میکنن که کثیر البکا بوده است، زیاد گریه میکرده است. باره میگن یا ابو عبدالله علیک بالرجاء فإن رحمت الله اعظم من ذنوبک. ای ابو عبدالله گفتن بر رحمت پروردگار امید، رحمت پروردگار همیشه از تمام گناههای تو زیادتر و بالاتر است. میگه به همون چشمای گریان و دل بریان گفت او علی ذنوبی ابکی. هیچ جاهلا گفت شما کمان میکنه من برای گناهان گریه دارم. والله لو علمت انی اموت علی توحید لم ابالی بمثل الجبال این از ذنوب. قسم به الله گفت اگر من یقین بدانم که به همین توحید میبرم، به ایمان ای دنیا میرم، اگر مثل که را داشته باشم پروا نمیکنم، زیرا میدونم که پروردگار غفور و رحیم ای. پروردگاری که میگه سبقت رحمتی علی غضبی، همیشه رحمتم پیش غضب میرود. پروردگاری که وقتی فرد روز قیامت بنده های مجرم، مؤمن های مجرمه که در دوزخ میسوزن طعنه‌شو میزنن، دوزخی ها کافرها که آخه ایمان تو هیچ فایده تو نکرد کو، ختیمت کنده دوزخ شدگی میسوزه، خدای بزرگ ناموسش جوش میزنه، ندا میکنه اخرج من کان فی قلبه مثقال ذره من الایمان. هر کسی در دلش اگر همیش ذره از ایمان باشه از دوزخ خارجش کنه. فیخرجون از دوزخ میگه ببرورشون، فیلقون فی نهر الحیات او الحیات، در نهری که نامش حیات یا حیا است میگه می اندازنشو از سر لب می شکوفن. بعدا میگه داخل جنت شو میکنن فیسمون الجهنمیین. ایو را اهل جنت میگن ایو همون جهنمیایی هستن که به رحمت پروردگار از دوزخ برآورده شدن. این ایمان ابو مینه که چی درجه و منزلتی داره. برای باید همیشه دعا کنیم که خدایا از هدایت محروم نکن. همین که الحمدلله ما اهل ایمان هستیم. این نعمتی بی‌بهایی است که قسم به خدا با چیزی را چنگ کرده نمیشه. برای همیشه باید دعا کنیم خدایا از تو طلب میکنم ایمانی را که ارتداد نداره، با همین ایمان از دنیا ببریم و نعیما لا ینفد. خدایا من از تو نعمتی را طلب میکنم که تمام نشود. در این دنیا نعمتی که تمام نمیشه، بعد همین ایمان و طاعت و عبادت فرزندی خوب و صالح هست. حضرت صلی الله علیه و سلم میگه اذا مات الانسان انقطع عنه عمله الا من ثلاث. فرزند آدم وقتی که مرد عملش قطع میشود مگر از سه چیز که هیچ وقت قطع نمیشود. انسان در خاک علاقه جسمش پوسیده است اما این عملو هرگز قطع نمیشود. الا من صدقه جاریه او علم ينتفع به او ولد صالح يدعو له. مگر از صدقه جاریه. خشوع به حال جوان مرد که صدقه جاریه داره، میشنوه جای خدمت در مسجد است یا حشر مسلمانان است شرکت میکنه. خشوع به حال کسی که لا اقل فرزند خودش همین لا اله الا الله محمد رسول الله را تعلیم میده،
بسم الله را تعلیم میده. سنت پیامبر که به دستی راستت بخو، پیش ای خوردن بسم الله بگو، ای پیشت بخو، از خودت کلانه احترام کن، تعلیم میده. همین علمه. تا زمانی که او فرزند میگه، فرزند میگه، شاگردو سلسلهش منقطع نمیشه و این اجر پاداش میگیره. و نهایت فرزند صالحی که در حق پدر دعای خیر میکنه. خدا رحمت کنه بابای شادی بی که بعد سرش فرزندای خوب و صالح مونده است. فرزندو با اینا انشالله با فرزنداش و توی کرده استید تا زمان همه سلسله هست اجر پاداش بر روح پدر رفتن بگیره. چه بسم الله گوید طفل مکتب، زی دوزخ 4 کس یوم نمانی. الله اکبر. تو وقتی نماز میخونن در قعده آخری نماز در حق والی دعا میکنن انشالله پروردگار در طبق نور او اجر پاداش براش هدیه میکنه. و این هدیه الاحیاء الی الاموات الاستغفار لهم. حضرت صلی الله علیه و سلم میگه بیشک هدیه زنده ها از برای مرده ها انمی طلب استغفار است. و نعیمی که انتها نداره جنت های. مردای خدا طلب جنت میکنن، ای پشت میل چی دنیا نمیگردن. من ملک بودم و فردوسی بر این جایم بود، آدم آورد بر این دیر خراب آبادم. خدا رحمت کنه خواجه حافظه. او میگه خدای تعالی ما را در جنت جا کرده بود. همین یک امتحان پروردگار به دست آدم علیه السلام مقصد به زمین آورده شد. اینم تری در زمین سرگردان شدیم. اولئک هم الوارثون، بنده های صالح پروردگار وارثند، میراث برند. الذین یرثون الفردوس، اینا چیزی دنیا و فنا شونده را میراث نمیگیرن، فردوس اعلا را میراث میگیرن. هم فیها خالدون، جاویدانی در جنت اعلا میمونن. این مردک باید خیلی همتش بلند باشه، بی غیرت نباشه، برای یک چیزی میلچ تدان خدا. یک رفیق داشتیم همسیر، اگه امتحان داره در اونیورسیتت سپوریده است، پگه امتحان های زنش دودیان عروس خونهش آوردیان، خونه پری ینگه بچه و همتری. مقصد که ولی عروسش ندیده است، اینم یک پرابلم های. ولی اومد اون مردوی پیش خدا نگهش بدارد، یا غیرت شو زیاد بود یا محبت شو زیاد بود. هم پدر و مادر هم میگفتن خودت کسی را خوش کنی، خوش با کله را برای خودت خوش بکنی. با همین تازی سرش خم شدگه با گفتم حوجی نوش حوجی های زیق نشجوره همش خوب میشه و انشالله امتحان هم میسپوری. ولی این ینگه ها میرن که با بیسولی هم دیگر بیرسه یگان ذره زیق نشه. یکم در فکر یو نیستم با خدا. من همون گرفته است که همون شکفش چه سمیرت میکردم باشه. خدا جون تمسخری همین قنوش و نعمت همین چیزا مودگی این در هم بگم و شکفش چه سمیرت میکردم. ولی انسان باید که همتش بلند باشه. اما نعمتی که انتها نداره از خدا طلب کردن در کار. حضرت صلی الله علیه و سلم گفت غدوة فی سبیل الله او روحة خیر من الدنیا و ما فیها. هم یک سحر یا یک شام در راه پروردگار در جنب رحمت پروردگار با خدا قسم از همه دنیا و تمام نوش و نعمت دنیا بالا هست. ولقاب قوس احدکم او موضع قدم من الجنه خیر من الدنیا و ما فیها. یا قاب قوس کمون هم میدونه نه کمون گولا کدیده. اگر هر قدر کلام باشه ممکن که همون قاب قوسش 1 متر باشه. اون همون قدر مقدار ای جنت یا مقدار 1 قدم مردی همین خوش رفتار ای جنت ای همین دنیا و تمام وسع دنیا را بالاتر و بهتر و خوبتر. ولو ان امرأة من نساء اهل الجنه اطلعت الى الارض لأضاءت ما بینهما ولملأت ما بینهما ریحا. همون زنکایی که خدای تعالی نصیبشون میگردونه و جنتی میشوند، اگر به امر پروردگار به همین دنیا را میگه خداوند ببروره شو، به درجه خشرو و پرنور و روشنی هستند که آفتاب و محتاب همه را خیره میکنن. از مشرق تا به مغرب به همین نوری خودشون پر میکنن و بوشان تمام عالم هم میگیرن. 400-500 متر عطر فرانسوز که میگیرن 2 بار میزننش، این میگن با بوش در لباس نمیمونده. انا او را بو میگن آخی سبحان الله. انا جنتی ها را هم خیلی زنکا انتظارن که همین بوش میگه تمام مشرق مغرب تمام کره عالم فرا میگیرن.
همین مندیلی همون زنکو میگه اونم رومولچه سرشو از همین تمام دنیا نوش نعمت دنیا بالاتره. الله اکبر. از خدای تعالی اینه ترین نعمت طلب کردن در کار و مرافقت نبی که صلی الله علیه و سلم فی اعلی الجنة الخلد. دعاشو ببینه قطع پیغمبر هست. ایرا صاحب نعلین پیغمبر صلی الله علیه و سلم میگفتن حضرت در گجوی که کوشش همه برآورده است عبدالله بن مسعود میگه در زیر کشش میزد. در زیر کش میزد. همیشه همراه حضرت بود. حتی در شب تعریس حضرت همراهی کرده. در اون شب که با جناب رسول خدا صلی الله علیه و سلم مراجعت کرد. خویش میگم تلفن قدی گپ نزنه. وقتی صحبت تلفن قدی گپ زدن ممکن نیست. وای به حال او شخصی که دعوای امتی پیامبر صلی الله علیه و سلم میکنه و مرافقت پیامبر صلی الله علیه و سلم در جنت آرزو نداره، امید نداره، پیش پروردگار دعا نمیکنه. سبحان الله. بنده‌های صالح خدا همراه حضرت بودن دائم آرزو میکردن که پروردگار رو همون جنت که می‌داریم و در پهلوی پیامبر صلی الله علیه و سلم جامون کن و ایلو همون جنت برامون گوارا نمیشود. الله. بیبی عایشه مادر ما روایت میکند شب میگه مردی در کوفت. امام قرطبی در تفسیرش آورده است که همون شخصی در کوبنده مولای پیامبر صلی الله علیه و سلم بوده است. ثوبان میگه حضرت برامد یا ثوبان چی گفت؟ او یا رسول الله والله لا انت احب الی من نفسی و احب الی من ولدی و احب الی من اهلی. یا رسول الله به خدا قسم ای جانم بیشتر دوستت میدارم. هم یک پسر داشته است. برای من تا همه پسر یگانم عزیزی. از تمام اهل بیت تمام دنیا برای من تو شیرین‌تر و بزرگتری. و اینی لاکون فی البیت فاذکرک فلا اصبر حتی آتیک فانظر الیک. وقتی در خانه شیشته بودم به یاد چهره زیبای تو غلطیدم دیگه طاقتم طاق شد. به طاقت شدم. این بودی که در نیم شب اومدم در تکفتم برآمدی زیارتت کردم آرام گرفتم. اگه برم خواب کنم خواب کردم میتونم. و اذا ذکرت موتی و موتک عرفت انک اذا دخلت الجنه رفعت مع النبیین. یا رسول الله گفت آخه مرگ حقه. من میدونم که این مرگ حقه. کسی از چنگال اجل خلاص نمیشود. وقتی که ما خودت از دنیا گذشتیم و تو همراه پیغمبر و در علیت العلیین است مکانی تو در فردوس اعلی است. و این دخلت الجنه خشیت الله اراک. اگر خدای تعالی میگه رحمت و مغفرتم کنه داخل جنت ممکنه میترسم که به دیدار تو نمیرسم. در این موضع قرار میگیرم که شاید خیلی پستر باشه. گمان نکنه که جنت یک رنگ یک شکل است. خدای تعالی چیزی یک رنگ یک شکل اصلا خلق نکرده است. و ببینید در روی زمین میلیاردها درخت های. هر درخت میلیون ها برگ داره. ده برگ یخیله نیست. اینا به حساب رسمی در دنیا میگن زیاده 7 میلیارد آدم زندگی میکنن. 10 سرانگشت یخیله در دنیا وجود نداره. برای چی از پیچتک میگیرن؟ از پیچتک پلیت. برای اونکه 2 خیل سرانگشت یخیله در دنیا اصلا وجود نداشته است. همین جنت هم یک رنگ یک شکل نیست. این للجنت 100 درجه. جنت 100 درجه داره. ما بین کل درجتین کما بین السماء و الارض. فاصله مسافه بین هر دو درجه جنت مثل یعنی مسافه بین زمین تا آسمان است. و الفردوس اعلاها. این بلندترین درجه جنت فردوس است. منها تفجر الانهار الاربعه. فردوس مکانی است که از اونجا نهرهای چارگانه جاری می شوند. اصلا همین نهر در جنت های اما سرچشمه ها همه در فردوس حرکت جایی. بعد حضرت صلی الله علیه و سلم به ما و شما تاکید کرد. ببینید اصحاب گفته در شخصیت اصحاب به ما و شما تاکید کرد. گو اذا سألتم الله الجنه فاسألوه الفردوس. وقتی از خدای بزرگ طلب جنت میکنه همتون بلند بگیره بی غیرتی نکنه فردوس طلب کنه. اگر میخواهی که مرا ببینه اگر میخواهی که همنشین من باشه از من همون طلب جنت داشته باشه طلب فردوس. سبحان الله. این صحابی را ببینه
اومده است که یا رسول الله خدای نکرده در یگو درجه پسترش بغلطم وای به حالم جنت مرا به روی تو هم دوزخ است هم عدو من سوختم زین رنگ بو کفر را ایوانی بقا. حضرت میگه در جوابش چیزی نگفت تا اینکه خداوند متعال صبح آیه قرآن را براش نازل کرد اعوذ بالله من الشیطان الرجیم و من یطیع الله والرسول فاولئک مع الذین انعم الله علیهم من النبیین والصدیقین والشهداء والصالحین و حسن اولئک رفیقا. خدای بزرگ بشارت داد با صحابان سوختدیل، با تمام سوختدیلا، با تمام امتای محمد صلی الله علیه و سلم، با همون کسایی که میگن آیا حال ما چی بشیده باشه، آیا جمال حضرت هم دیده باشه، آیا از صحبت حضرت صلی الله علیه و سلم بهره میگشته باشه. فرمود که این راه داره کسی اطاعت خدا و پیغمبر کنه، کسی فرمان خدا و پیغمبر بره، کسی سنت پیغمبر صلی الله علیه و سلم زنده بداره. هیچ جای شک نیست بشارت الله ذوالجلال است که میگه رفیق این مرد پیغمبران میشوند، رفیقش صدیقان میشوند، رفیقش شهدا و صالحین میشوند. عجب رفیقای خوبی هستند ماشاءالله. در همین دنیا یک آدمی خوب قطعی بشینی وقتت خوش میشود که الحمدلله فلانی را زیارت کردم ما قطعی 6 تا بودیم. اگه خوش به حال امتی که پیامبر محبوب صلی الله علیه و سلم قطعش هم بشینی داشته باشم هر روز ببینش. الله اکبر. برای همین همیشه مرافقت پیامبر صلی الله علیه و سلم در دعاها طلب کنید. مرافقت پیامبر صلی الله علیه و سلم با کی میسر میشود؟ با کسایی که سنت پیامبر را زنده میدارند. حضرت صلی الله علیه و سلم شخصایی را که میگفتن ما مرافقتی تر میخواهیم چی نکنیم، میگفت که کمک هم کنه با سجده زیاد، با زیاد سجده کردن، با زیاد عبادت کردن. ماشاءالله. این بسجودی بله. انشالله در محفل خیر، محفل سنتی شرکت داریم. خدا کنه که همین شعبچه‌های ما را وقتی که دعا میکنن از خدا همیشه طلبات عالی داشته باشن. وقتی که باز زوجه همراه میشوند قبل از خواب کردن دعایی را که رسول خدا صلی الله علیه و سلم برای ما تعلیم داده است. بگذار که اگر لفظ عربی شم ندونه به همون توجیکی به همون فارسی بگه اللهم جنب شیطان و جنب شیطان مما رزقتنی. خدایا از شیطان دورم نگه بدار و شیطان ملعون از چیزی که برای من روزی گرداندی مقصد دور بدار، نگذار که فتنه بانگیزه. دعا کن که پروردگار رو شب مون به خیر بگردان، فرزندای خوب صالح برام نصیب بگردان. اگه شب خداوند نصیب روزیت کرد الحمدلله که مقصد به وصال همدیگر رسیده، میره اخی غسل میکنی. برای مسلمان غسل فرضه. بعد که اومدی تنبلی نکنی، خطی زنک هردت در رکعت نماز بخونه، شکرگزاری پروردگار کنه. بعد نمازی که در دل شب ادا میشود در قسمت آخر شب دعا مستجابه. پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم میگه این سریع ترین دعا است که پیش خدای تعالی اجابت میشود. از خداوند طلب فرزند کنه، طلب زندگی خوب و خوش کنه. ان شاء الله پروردگار به مرادات میرسونه. سبحان الله. صحابه پیغمبر صلی الله علیه و سلم عادت شو همین بود، همیشه از خدا طلب میکردن خدای فرزند صالح بده. الله اکبر. حضرت صلی الله علیه و سلم امتها را ترغیب تشویق کرده است. میگه رحم الله امرأ قام من اللیل فصلى و ایقظ امرأته. رحمت پروردگار بر مردی بود که شب وقتی که خیست طهارت میکنه یا غسل میکنه، نماز میخونه، بعدا زنش بیدار میکنه. الله. اگر هم عروسی دامتری تعلیم مناتیش بعد که خچگری دیگه خلوبات بکلا نمیگیره. فاین ابت نزح فی وجهها الماء. اگر ما بودای عروس بگه که خیلی فرشیدم سرکشی کرد که نخیست، یک کاسه آب خنده کمی گیرم میاره در روش میشوشه. رحمت پروردگار میگه بامتری جوان مرد شیر بچه بود. بعدم حضرت گفت رحم الله امرأة قامت من اللیل فصلت و ایقظت زوجها. رحمت پروردگار بر زنی بود که اونطوری شو میخیزه، وضو میگیره، نماز میخونه، با شوهرش هم بیدار میکنه که شوهر بخیز. ای رحمت پروردگار خطا محروم نکرد. اگر ما بود سرکشی کرد، گردن شخی کرد،
میگه یک کاسه آب میاره و در روش میچوشه. الله این انشالله این بنده‌های الله هرگز خور نمیشوند. یقین است که خدای تعالی فرزندای خوب صالح براشون نصیب میگردونه. که انشالله عمر جان ما را عجب نامی بزرگش موندیان. وقتی که پدر الهو قصه کرد که صفت حضرت عمر شنیده است، گفت که نام عمر کده. انشالله همون یقین است که صفت عمریش هم میکنه. حضرت عمر در خانه خندان بود. ایتنا بود که در خونه هم سیاست کنه که وقتی ایدر بروی بگم پید کندن. نه، با همون سیاست که حضرت داشت که از نامش فارس رو میلرزید، در خونه میگه چنان معامله و مناسبت داشت مثل رفیق با اهل خانه دانش. بچه‌هاش قصه میگن رنگ جوروها ما بود میگه. همین قطیم وقت میشیش. انا مرد باید انا میخیل باشه. اما در مسئله عبادت پروردگار یگان خیل گذشت ترحم نیست. خیلی به فرای این روز نماز شده خونه نعوذ بالله. فرمان خدا و پیغمبر ای همه بالاتر است. یک چیز یقین بدونید، زنک فراستش بلنده. زنک بزرگ با فراست میشود. همین کلمه فراست از ریشه فرس گرفته شده. ای اسب دیده یک چیز زیرکه. همین سواره در بولوش که سوار شده میفهمه همین چی سواره، چی غیرت داره، تو کدوم درجه را جدی ای. الان مرد باید هم سواره باشه، مردی حقیقی باشه، مردی باشه که از اینو بشورش زنک بفهمه که همین نصرین نشسته نیسته. در اطاعت پروردگار همیشه مقصد که مستقیم باشه. اگر ما بود کمبودی را دید در حال در جاش اصلاحش کنم. پروردگار و ای خاندان یا دختره که صالحه را وارد بسازه. خداوند جمعی مراد مقصود شعبچه و عروس شو و مهمانایی را که در این محفل خیر شرکت دارند برآورده خیر کنند. پروردگار را به خاطر احیای سنت بزرگ حبیب محمد صلی الله علیه و سلم فیض برکات و خیرات و حسنات خویش را هرگز از این منزل، از این محفل، از این دیار و از خاندان برادرای دست به دعا برداشتن من قطع نگردم. دیگر برادران با همین روزهای سعادت و خوشبختی روزی توی نکاحی فرزندان نبیرهاشون برسون. آمین. بارک الله، بارک الله. خدای مهربان خیر اولا را عمر دراز و تن صحت و زبان نصیحتگری همیشه نصیب و روزیش بگردانه. بسیار واقعا موضوع زیبایی را ببین گفتم که در ابتدا که از نصیحت کرده هدیه بهتر نیست. در حقیقت تمام نازکی زندگی را در چند لحظه حضرت برای ما و شما گوشرس کردن که مرد باید چگونه باشه، زن چگونه باشه، تربیت چگونه باشه، زندگی چگونه باشه. همه این نازکی‌هاش برای ما و شما گفته گذاشتن. واقعا پند نصیحت خدا در قرآن میگه فذکر، پند نصیحت بکنین فان الذکر تنفع للمؤمنین. الله مهربان میگه این پند نصیحت برای شما به نهایت فایده زیاد داره. امر معروف فایده هاش زیاد هست، به نهایت زیاد هست. ببین در چند لحظه ماها اگر انا همین درس خطی عمل کنیم، این همین تعلیماتی که یکی داملا کردن آزی ما یک ثبت کنیم، یک عمر در کدام نکته زندگیمون اگر مشورت و حل کننده سخن لازم باشه انا همین بسه. این همین برای ما و شما مشکل زندگیمون حل میکنه. خدای مهربان توفیق نصیب کنه ما و شما را که به این گفته و عمل داشته باشید. اکنون برادر عزیز حضرت حاجی هم در مجلس ما و شما حضور دارند. حضرت هم خیر مقدم میگوید.